موقع من اینجا میام هنوز برام جدیده. مسجد جامع کرمان که در همین میدان مشتاق قرار داره و این الان درش بسته است. اینجا هم یه کافه خیلی دنج و چروه خیلی بامزه است. اینجا هم که خیابان شریعتی که منتهی میشه به میدان مشتاق که قبلا از اینجا هم فیلم گرفتم و اگر که دوست داشتین ببینین لینکشو براتون میذارم. حالا یه قسمت از اینجا رو با هم دیگه راه میریم تا این خیابون رو هم ببینیم. اینجا رو هر موقع شما بیاین تقریبا همیشه شلوغه دیگه و چون که نزدیک بازاره مرکز خرید هست و اینکه خب چون که به خاطر قیمت مناسب داره اکثر مواقع شلوغه. حالا با من همراه بشین که یه دوری توی بازارم بزنیم. سپاس فراوان. این هم همون مسجد جامع هست که از سمت خیابان شریعتی. مثلا پیراشکی 35,000 تومنه، پیراشکی مرغ 40,000 تومن است، 35,000 تومن. شلوغش هم فوق العاده خوشمزه. بازار همون قدمگاه که الان تقریبا ساعت 8 شب هست اما همچنان شلوغ. بریم با هم یه دوری تو این بازار زیبا هم بزنیم و دیگه تمام. 1 کیلو قارچه میدیم 70، 1 کیلو رو میدیم 70. اینجا شما همه چی میتونین پیدا کنید. انواع گوشت‌ها
لباسی، آرایشی، اسباب بازی، همه چی اینجا هست. مثلا تخمه اینجا هست، کیلویی 160,000 تومان، از 120,000 تومان برای شروع میشه. اینجا من 3 تا جوراب گرفتم، 3 جفت جوراب گرفتم که تقریبا شد 100,000 تومان که به دلار براتون کاینش می نویسم. این هم که زرشک تازه. این هم ورودی مسجد جامع که بازم داشت بسته است و این ورودیش از داخل قدمگاه است. جوجا دونه چنده؟ جوجا دونه 10 محله 25. آخه اینجا هم انواع ظرف‌های آشپزخونه و وسایل آشپزخونه رو میتونیم پیدا کنیم. بازم از این جوجا جوجه رنگی. اینجا شال هم از 60,000 تومان قیمتشون شروع میشه. اینجا هم انتهای قدمگاه هست که در واقع میخوره به
خیابان امام. بگیرم میگن از ما عکس گرفتم. خب اینم از قدمگاه که دیگه داریم میریم وارد خیابان امام میشیم. مسجد امام هست که در خیابان امام قرار داره و یکی از قدیمی ترین و بزرگترین مسجدهای شهر کرمان. باید بسته باشه دیگه. مسجد امام کاملا مشخصه که خیلی قدیمیه و خیلی هم زیبا. اینجا هم لوازم تولد رو می‌فروشن. خیابان امام در واقع بورس لوازم خانگی، تقریبا میشه گفت لوازم پلاستیکی و ظروف هست و میتونین اینجا مثلا یخچال، فریزر، حالا اینا رو هم پیدا کنین و اینکه مواد غذایی به صورت عمده اینجا فروش میره که خب قیمتاشون نسبت به جاهای دیگه شهر خیلی مناسب تره. این خیابون هم جزو خیابونایی هست که تقریبا میشه گفت همیشه شلوغ. گفتم انواع ظروف آشپزخانه، لوازم کادویی، کلا لوازم مورد نیاز آشپزخانه اینجا خیلی میتونین پیدا کنین. لوازم بهداشتی، لوازم مواد خوراکی در واقع. یه مغازه دیگه از لوازم آشپزخانه.
دیگه هم اینجا پخته میشه و یک شیرینی خب شیرینی خوشمزه است دیگه.